سلام دوستان. فکر میکنید با یه خمیر ساده چند مدل نون میتونید بپزید؟ امروز با مامانی ما میخوایم با 3 نوع سبزی 3 مدل نون متفاوت بپزیم تا ببینیم کدوم یکیش خوشمزه تر میشه. بریم که با هم این نون خوشمزه رو درست کنیم. تره داریم، نیم کیلو پیازچه و نیم کیلو هم شیر. اینا رو تمیز کردم، خشک کردم، قشنگ آبشو گرفتم. حالا میخوام خرد کنم تا تو مرحله بعد با مامانی بخوایم اینا رو تبدیل به نون نشون کنیم. وقتی سبزی رو داخل نون میریزیم باید اونا رو خوب خردشون کنیم. اگه درشت باشن از لای نون میریزن. هر کدوم از این سبزیایی که در نون استفاده کردیم یه سری خواص متفاوت و مزه متفاوت داره. تره سرشار از فیبر و به هضم غذا کمک میکنه. منبع خوب ویتامین C و آنتی اکسیدان و سیستم ایمنی رو تقویت میکنه. خاصیت ضد میکروبی داره و برای سرماخوردگی مفیده. کمک میکنه کلسترول خون رو پایین بیاره و برای قلب خوبه. بعد از خرد کردن سبزی میریم خونه مامانی تا بقیه کار رو اونجا انجام بدیم. اینجا حیاط مامانیه. مامانی به گل و گیاه خیلی علاقه داره. تو روستا باغ داشت و کشاورزی میکرد. ولی متاسفانه به علت خشکسالی ها باغش خشک شده. حالا هم خودش رو با این گل و گیاه ها مشغول میکنه و اونا رو خیلی دوست داره. یکی دیگه از سرگرمی های مامانی نون پختنه. انواع نونا و کلوچه ها رو برای ما میپزه. زیر زمین خونش رو مجهز کرده برای پختن نون ها. پس با هم بریم به کارگاه نونپزی مامانی. برای پخت این 3 مدل نون ما به خمیر بیشتری احتیاج داریم. پس 6 کیلو آرد رو الک میکنیم و آماده میکنیم برای پخت نون. برای این مقدار آرد نیاز داریم به 4 قاشق غذاخوری خمیر مایه و 2.5 قاشق تقریبا نمک. چون مامانی با دستش همیشه نمک رو میریخت، اندازه هاشو من با قاشق برای شما در آوردم. به آب ولرم احتیاج داریم که مقدار اون بستگی به آرد داره. آب ولرم رو کنار دستتون بذارید و کم کم به آرد اضافه کنید تا به غلظت لازم برسه. در این فیلم سعی کردم که مراحل مختلف آماده کردن خمیر رو بهتون نشون بدم. همونجور که در فیلم میبینید مامانی اول یه قسمت از خمیر رو آماده میکنه، بعد آب رو برای بقیه آرد میریزه تا مقدار آب زیاد یا کم نشه. وقتی در مرحله اول خمیر آماده شد اونو خوب ورز بدید. برای جدا کردن خمیر از دستتون از آرد استفاده کنید. برای هر قسمت از آردی که اضافه میشه به خمیر باید با آب اونو شل کنید و بعد به خمیر اصلی اضافه کنید. خمیر خشک شده اطراف ظرف رو با آب شل کنید و به خمیر اصلی اضافه کنید. خمیر رو خوب ورز بدید تا صاف و یک دست بشه. راز نچسبیدن خمیر به دست و ظرف اینه که اونو خوب ورز بدید. هر چقدر بیشتر ورز بدیم منسجم‌تر میشه و خودش رو میگیره و دیگه به دست و به ظرف نمیچسبه. در آخر کمی آرد روی خمیر بپاشید و روی اونو بپوشونید و در جای گرمی قرار بدید تا ور بیاد.
برای ور اومدن این خمیر تقریباً 1 ساعت زمان نیاز داریم. حالا نوبت اضافه کردن سبزی ها به خمیره. برای نیم کیلو تره 2 ملاقه روغن، 1 قاشق سرخالی نمک و مقداری فلفل. مقدار روغن و فلفل بسته به سلیقه شما داره. اینا رو با هم خوب مخلوط کنید و آماده کنید تا خمیر رو بهش اضافه کنید. خمیر رو به سبزی آماده اضافه کنید و اونو خوب هم بزنید تا آماده چونه کردن بشه. روغنی که استفاده میکنید هم میتونه جامد باشه و هم میتونه مایع باشه. روغن جامد باعث انسجام بیشتر خمیر میشه و روغن مایع باعث لطیف شدن. میتونید مخلوطی از هر دو رو هم استفاده کنید. بعد از آماده کردن خمیر اونا رو چونه میکنیم. چون تنور مامانی تنور خونگیه و دونه دونه باید خمیرها رو بپزه، همه رو با هم چونه نمیکنه. بعد از چونه کردن خمیر باید حدود 10 تا 20 دقیقه بعدش خمیر حتما پخته بشه، وگرنه خیلی ترش میشه و خودش رو ول میکنه و در پخت اذیت میشید. تا چونه های تره استراحت کنن خمیر شوید رو آماده میکنیم. برای این مقدار شوید نصف قاشق غذاخوری نمک، مقداری فلفل و مقداری روغن نیاز داریم. شوید خیلی معروفه برای کم کردن نفخ و مشکلات گوارشی. ترکیباتی داره که به آرامش اعصاب کمک میکنه. سرشار از کلسیم و آهنه، برای استخوان‌ها و خونسازی مفیده. در طب سنتی به عنوان سبزی چربی سوز و لاغر کننده هم شناخته میشه. شما میتونید خمیر رو به 3 قسمت تقسیم کنید و از این سبزی ها توش اضافه کنید، یا اینکه مثل مامانی به صورت چشمی این کار رو انجام بدید. بقیه خمیر رو با پیازچه مخلوط میکنیم. مثل بقیه خمیرها با مقداری روغن و نمک و فلفل مخلوط میکنیم و آماده میکنیم برای پختن. پیازچه سرشار از ویتامین A و C و برای پوست و سیستم ایمنی بسیار مناسبه. ترکیبات گوگردی داره که ضد التهابه و ضد عفونی کننده است. به سلامت قلب و عروق کمک میکنه و خاصیت ضد میکروبی داره و برای جلوگیری از عفونت‌ها بسیار مفیده. خمیرها رو در تنور یا فری که از قبل گرم کردیم میپزیم. خمیر رو با دست باز کنید و سپس در سینی فر با وردنه یا با دست اونو کاملا صاف و یک دست کنید. زمان پخت این نون در تنور حدود 10 تا 15 دقیقه است که بالا و پایین تنور هر دو باید روشن باشه و در فر حدود 1 ساعت در دمای 180 درجه. به نوبت خمیر رو چونه کنید و اونا رو بپزید. کاشکی شما هم میتونستید این بوی نونه های متفاوت رو حس کنید. محشره. یه نکته در مورد پخت نون اینه که وقتی نونها رو داخل تنور میذارید یا داخل فر میذارید، بهتره که سطح اونو با چنگال یا با وسیله مخصوص سوراخ کنید. این بخش جز بهترین بخش‌های پخت نونه، موقعی که نون تو تنور داره طلایی میشه.
وقتی نونها از تنور بیرون میان و طلایی میشن بسیار ترد و خوشمزن. بعد از سرد شدن اونا رو لای پارچه بپیچید تا نرم و لطیف بشن. به نظر شما کدوم نون خوشمزه تره؟ ما که از هر سه نون بسیار لذت بردیم. نون شویدی طعمش شیرین و خوشمزه داره. نون تره بوی خیلی ملایمی داره. نون پیازچه برای کسایی که از بوی پیاز لذت میبرن یه چیز فوق‌العاده است. این هم از نونای خوشمزه ما. شما دوست دارید کدوم یکی رو امتحان کنید و یا اینکه چه نون سبزی دیگه ای رو براتون آماده کنیم؟ لطفاً برای ما کامنت بذارید.